السلام علیکم شاگردای عزیز، امیدوارم خوب باشه و صحتمند باشین. عبارت‌های مهم آغاز با I can. چند دانه عبارت داریم، برای شما تکرار میکنم، شما هم همچنان تکرار کنید و بیاموزید. What can you do? What can you do? چی کار میتوانی بکنی؟ چی کار میتوانی بکنی؟ I can knit. I can knit. من میتوانم بافتنی کنم. I can sew. I can sew. من میتوانم خیاطی کنم. I can drive. I can drive. من میتوانم رانندگی کنم. I can swim. I can swim. من میتوانم شنا کنم یا شناوری کنم. I can sing. I can sing. من میتوانم آواز بخوانم. I can cook. I can cook. من میتوانم آشپزی کنم. I can dance. I can dance. من میتوانم برقصم. I can speak. I can speak. من میتوانم صحبت کنم. من میتوانم صحبت کنم. یه هم چند دانه عبارت‌های مهم بود. آغاز با I can بود. شما باید سینا تکرار کنید و همچنان پیش خود حفظ کنید. تشکر، بخیر باشین.